السلام علیکم برادران و خواهران عزیز. به شما بعض راه‌هایی که چگونه جادوگران جن‌ها را به خود رام می‌سازند و جن‌ها از این جادوگران اطاعت می‌کنند می‌فهمانیم. بعضی از جادوگران قرآن را در پایش مثل پای افضل می‌پوشد و حاجت خانه می درآید. بعضیشان آیات قرآن را با نجاست می نویسند. نعوذ بالله. بعضیشان آیات های قرآن را با خون حیض زن می نویسند. بعضیشان آیات ها را در زیر پایشان می نویسند. بعضیشان سوره فاتحه را برعکس یعنی چپنه می نویسند. بعضیشان به طهارت نماز می خوانند. بعضیشان در حالت جنوب غسل نکرده روزی دراز می گردند. بعضیشان از برای جنها حیوان را ذبح می کنند یعنی می کشند. هنگام کشتن نام الله را ذکر نمی کنند یعنی بسم الله گفتن نمی کشند و حیوان کشته شده را در آن جایی که جنی اون جن با اون انسان معین می کند برده می پرتاید. بعضیشان ستاره ها را خطاب می کنند یعنی از ستارگان یاری و مدد می جویند و به ستارگان سجده می کنند. بعضیش به مادر یا دختر خود می رسد. نعوذ بالله. بعضیشان طلسم می نویسند به مثل تومار به لفظ غیر عربی یعنی به دیگر زبان که معنای کفری دارد. پس از اینجا فهمیده می شود که جن جادوگران را در عوض چیز یاری و کمک می رسانند یعنی در عوض کارهایی که در بالا گفته شد. هر قدر جادوگر کفر ورزد کارهای کفری انجام دهد جن هم همان قدر در خدمتش قرار می گیرد و اگر جادوگر از فرمان جن سرپیچی کند به مثل قرآن را در زیر پایش نوشتن و غیره که گفته گذاشتیم. اگر جادوگر از اطاعت جن سرپیچی کند از عملهای کفری جن هم از خدمتش دست می کشد و اطاعتش نمی کند. پس جادوگر با جن در گناه و معصیت شریک هستند. واقعاً اگر در روی جادوگر نظر کنی تاریکی شرک و کفر را مثل ابر سیاه در رویش کشیده شده مشاهده خواهی کرد. یعنی رویش چقدر سیاه و بینور است. اگر جادوگر را از نزدیک شناسی میبینی که در خانه اش با زن و فرزندانش حتی در وجود خودش با یک بدبختی نفسی و روحی گرفتار است و هرگز نمیتواند آرام و آسوده خواب رود بلکه همیشه در خوابش در ترس و وهم قرار دارد. و اینجا ناگفته نماند که جنها همیشه زن و فرزندان جادوگر را با هر راه و واسطه درد و رنج داده می ایستند و در بینشان جداگی و بدبختی را ایجاد می کنند. الله ذوالجلال می فرماید بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا و هر کس که از یاد من روی گرداند از هدایت من که سبب یاد نمودن از من
در همه کارها است روی بگرداند، پس یقیناً برای او زندگی تنگ و سخت خواهد بود. سوره طه آیت 124. الله متعال ما و شما را از بدی و از شر این جادوگران و این جنها در حفظ و امان خودش نگه دارد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.